بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزیزان، تصدق یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. امروز اکنون عزیزان، با چشم اشک، با قلب محزون، با لرزه بدن با شما از تاریخ جداشویمان از حبیبمان می‌آموزیم. با صلوات و سلام گویان با آن ذات الوداع میگوییم. دعوت اسلام مکمل گردید و پیامبرمان از روی وضعیت پرره حکمرانی را به دست آورده بودند که در وجود مبارک آن ذات نشانه های رحلت و سفر نمودار شده بود. این حالت از سخنان و در بعض عملهای آن ذات مشاهده می شد. سال 10 هجری ماه رمضان 20 روز در اعتکاف نشستم. از روی عادت هر سال 10 روز در اعتکاف می نشستم، اما این سال 20 روز نشستم. همین سال قرآن را از جبرائیل علیه السلام 2 مرتبه گذرانیدم. هر دایم 1 مرتبه ختم می‌کردم. 2 مرتبه گذرانیدم. پیامبرمان صلی الله علیه و سلم سال 11 هجری ماه صفر به میدان احد رفتند. گویا با زنده ها و مرده ها ودا کنان به حق شهیدان دعا می‌کردند. سپس به مسجد برگشتند. به مسجد آمدند و به منبر برآمدند و موعظه می‌کردند. و صحابگان نگریسته چنین گفتند: من از شما پیشتر رفته می‌ایستم. من به شما گواه می‌باشم. قسم خورده می‌گویم که من حاضر به حوض خود نگریسته ایستادم. به حوض کوثرم نگریسته ایستادم. به من کلید خزینه های زمین عطا شد. قسم که پس از من از مشرک شدن شما نمی ترسم، اما برای همان خزینه های زمین شده با هم جنگ و جدال کردنتان می ترسم. گفتم. همین روز نصف شب به قبرستان بکی رفتم. در حق خوابیدگان آنجا استغفار گفتم و به آنها نگریسته: السلام علیکم یا اهل قبور. چیزی که شما واخوردید برای انسانها این از همه سبکش می باشد. به مثل شب فتنه ها یک دیگر را پیشواز گیران می آید. آینده اش از پیشینه اش وزن‌تر می باشد. و به سوی اهل قبور نگریسته بردم باشه. البته ما نیز از پس شما رفته می رسیم. این حالت رسول الله همان علیه السلام را گویا که از این دنیا رفتنشان را اشاره می کرد. سال 11 هجری 28 ماه صفر روز دوشنبه رسول الله صلی الله علیه و سلم در نزد قبرستان بقیع در یک جنازه اشتراک نمودند. وقتی از جنازه برمیگشتند به سرشان ناگهان یک درد سخت پیدا شد. تبشان بلند شد. حرارت تب چنان بلند بود که از بالای متای در رویشان بودن نیز مشاهده می‌گردید. رسول الله صلی الله علیه و سلم از روز درد در بدنشان سر شده 11 روز به آدمان امامتی کردند. بیماری در مجموع 13 یا که 14 روز دوام کرد. سرشان در کنان به خانه در آمده رفتند. در آیان مادرمان عایشه وای سرم گفته نشستند. مادرمان را دیدند و از تو نه بلکه از من وای سرم گفتند. سر من سخت درد دارد گفتند. سپس سر شما نیز در میکند آیا ای رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ گفتند مادرم.
عادتاً در پیامبران نسبت دیگران همه چیز بسیارتر می شود و درد نیز گفتند رسول الله صلی الله علیه و سلم. در حقیقت سر رسول الله صلی الله علیه و سلم سخت درد می کرد. و مادرمان نگریستند و سرت درد کند از الله پرس، اگر از من پیشتر رخلت کنی جنازت را خودم میخوانم گفتند رسول الله صلی الله علیه و سلم. مادرمان پس از این گپها کمی خفه شد. پس از من با دیگران زنان میمانید. رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد نظر کرده ملایم تبسم کرد. در حقیقت بخت بودن خواندن جنازه و ماندن را در قبر از جانب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم را حضرت عایشه دیرتر درک کرده بود، اما دیر. همین طور بیماری آهسته آهسته اوج می گرفت. هفته آخری رسول الله صلی الله علیه و سلم در این دنیا بود. بیماری رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی وزنی شده بود. همان روزها نیز به خانگان همه زنهایشان می رفتند. حقشان را ادا می کرد. وقتی به خانه مادرمان میمونه آمدند تکرار به تکرار می پرسیدند. درد وزنی بود. پگاه به خانه کی می روم می پرسیدند. وقتی چند مراتبه پرسیدند همه مادرانمان جمع شده مصلحت کردند که رسول الله صلی الله علیه و سلم خانه کسی را اختیار کنند در همان جا میمانند. رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر این خیل باشد مرا به نزد عایشه برده مانید گفتند. رسول الله صلی الله علیه و سلم روزهای آخر عمرشان را در خانه زوجه محبوبشان حضرت عایشه گذرانیدند. از خانه میمونه مادرمان برگردن فضل ابن عباس رضی الله عنه و علی ابن ابو طالب رضی الله عنهما آویزان شده و زور راه گشته به خانه مادرمان عایشه آمدند. صحابه ها میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی برگردن فاضل و علی رضی الله عنهما آویزان شده میگشتند با پایها راه نگشته بلکه با پایها راه را کنده به خانه مادرمان عایشه رفتند. وقتی به خانه مادرمان آمده در آمدند خوابشان برد. مادرمان به این سوره های فلق و ناس را و دعاهای رسول الله صلی الله علیه و سلم آموخته را میخواند و به دست رسول الله صلی الله علیه و سلم دم میانداختند. 5 روز پیش از رخلت روز چهارشنبه درد وزنی تر شد. از سختی درد و حرارت بدن حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم از هوش رفتند. وقتی به خود آمدند و من از 7 چاه آب بیارید گفتم. برای چین را گفتند فقط خودشان می‌دانستند. از 7 چاه برایشان آب آوردند و مادرمان همان 7 نمود آب را از بالای رسول الله صلی الله علیه و سلم ریختند. تا آن دمی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بس نگفتند مادرمان ریخته ایستادند. آن ذات مبارک را با یک ظرف گرفتند و وقتی که از بالایشان ریخته شدند رسول الله صلی الله علیه و سلم کمی سبک شدند. بدنشان را با یک متاع و سرشان را با یک متاع روغنین بسته به مسجد برآمدند و سوی مسجد گذشته به منبر برآمدند. این مراتبه آخرین نشستنشان به منبر بود. به صحابگان نگریسته نزدیکتر بیایید گفتند و شمایان بعضی گپ‌ها را باید گویم گفتند. همه صحابگان زود به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند. با آنها نگریسته خبری را به مثل بت عبادت کننده مبدل نگردانید.
و با چشم صحابگان اشک جاری میشد. رسول الله صلی الله علیه و سلم با آنها نگریسته وصیت کرد. سخنان عجیب گفتند. سپس به صحابگان نگریسته: اکنون عزیزان، اگر من کسی را رنجانیده باشم، دره زده باشم، من پشتی من چقدر می خواهید دره زنید. کسی را سخنی بد گفته رنجانیده باشم، مرا نیز بی آبرو کنید. کسی را که از این دنیا قرضدار باشم، قرضش را گیرد گفت. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم: اگر کسی از بین شما از من حق داشته باشد، اگر کسی از بین شما از من حق داشته و آن حقش را حاضر طلب کند، او از همه عزیزتر در بین شما می شود گفتم. این زمان از بین صحابه برخاسته: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، شما از من 3 درهم قرض دارید گفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم: ای فاضل، 3 درهمش را ده گفت. دیگر صحابگان: آخر تو نخواد 3 درهم را از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسیدی، شرم نداشته گفت. آخر رسول الله صلی الله علیه و سلم: کسی حقش را طلب کند از همه عزیز شما می شود گفت. آخر من خواستم از همه عزیزتر شد، پس برای همین این کار را کردم. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم: کسی را آزار داده باشم، کسی را رنجانیده باشم، قصدش را از من گیرد، در روز قیامت نگذارید. این زمان از بین صحابگان عکاشه ابن محسن، این صحابه از آن صحابگان بود که در وقت زنده بودنشان وعده جنت را گرفتند، از جایشان برخاسته: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند. چند مراتب پرسیدید، طاقت ناکرده برخاستم. در یک جنگ بودید، شما دانسته و یا ندانسته در بدن من یک قمچین زده بودید، من همین حق من می باشد. رسول الله صلی الله علیه و سلم: البته من قصداً نمی کنم، شاید ندانسته زده باشم یا کوشه گفتم. دعوت کردند و من بدن من به تو منتظر، قصدت را گیر گفتند. صحابگان همه حیران: این چین معامله، چی سخن؟ ابوبکر رضی الله عنه و دیگر صحابگان: ای اوکاشه، نخواد رسول الله صلی الله علیه و سلم را زنی تو. من بدن مرا زن، جان مرا اذیت ده، جانم برای تو فدا شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم: شما به این کار شریک نشوید. شینید در جایتان گفتند. ای اوکاشه، قصدت را گیر گفتند. اوکاشه آمده در دست قمچین را گرفت. نفس صحابگان در گلویشان درد مانده بود. همه با هیجان نظر میکردند. همه حیران، نخواد که سرور تمام کائنات، ذاتی که رحمت به تمام کائنات، در بدنش قمچین زده شد. نخواد اوکاشه به این عمل دست زند. همه حیران. اوکاشه به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده: یا رسول الله، 100 بار عذر میپرسم، وقتی شما مرا زده بودید بدن من لباس نداشت، شما باشید با لباس ایستاده اید، متاعی در بالایتان بوده را کشید گفتم. رسول الله صلی الله علیه و سلم همین طور بود میگویند: من گفتند و متاعی در بالایشان بوده را کشیدم. اکنون زن گفتند. همین لحظه اوکاشه قمچینی در دستشان بوده را به زمین پرتافته
سر زانو تعظیم کنان شکم مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم را بوسه کردند. رویش را به بدن آن ذات مالیده گریه کردند. یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، پدر و مادرم به شما فدا شد. به زدن شما کی جرأت میکند؟ در بدن شما بدن من رسد و این روز قیامت راحت شود گفتم گریه کردند. این مراتبه آخرین واخوری، آشنایی و بدن مبارک آن ذات مالیدن رویشان و چشمان صحابگان اشک جاری میشد. او کاشه باز یک مراتبه با این عمل و خلق نکویش جنتی بودنش را اثبات کردند. رسول الله صلی الله علیه و سلم به صحابگان وصیت کرد: به آنها نگریسته شمایان را به انصاری ها مهربانی کردن را سفارش می‌دهم، چون که آنها هم فکر و دوستان من میباشند. آنها وظیفه های خود را با پررگی ادا کردند. اکنون وقت گرفتن مکافات رسیده است. پس میل به سوی دوستی با آنها کنید. خطاکارانشان را ببخشید. پس به آنها نگریستند. الله به یک بنده‌اش به درجه خواسته‌اش ناز و نعمت عطا کرد و این پیشنهاد کرد که یا این ناز و نعمت را گیرد یا این که جنت را انتخاب کند و به دیدار الله میسر گردد. بنده نعمتی در پیش الله بوده را انتخاب کرد. سعید قبری رضی الله عنه میگویند صحابگان وقتی خرسند بودند، ابوبکر رضی الله عنه گریه کنان: پدر و مادرم به شما فدا یا رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند. صحابگان همه حیران شده: چرا این طور میگوید یا ابوبکر صدیق؟ آخر الله به یک به درجه خواسته‌اش ناز و نعمت عطا کرد و پیشنهاد کرد که یا این ناز و نعمت را گیرد یا این که جنت را انتخاب کند. گفته ایستادند کو رسول الله. ابوبکر رضی الله عنه گریه کنان گفتند که این خود رسول الله صلی الله علیه و سلم میباشد کو نخواد نفهمیده باشید رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را پرتافته می روند. این را درک نکردید مگر؟ این باز درک می داد که ابوبکر رضی الله عنه در بین صحابگان از همه عالی‌تر هستند. پس از این رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که البته در بین انسان ها در نزد من در خیر و سخاوت و صدیقیت از ابوبکر دیده افضلتر کسی نیست. اگر من بجز هر پروردگار کسی را خلیل می گرفتم پس ابوبکر را خلیل می کردم. اما برادری در اسلام بوده افضل می باشد. تمام در مسجد محکم شود مگر در ابوبکر گشاده ماند، چون که از این در من پرافشانی نور را می بینم. روز چهارم، یعنی از رحلت رسول الله صلی الله علیه و سلم 4 روز اول روزی پنجشنبه. دردشان باز وزین‌تر شد. به همین نگاه ناکرده بیایید من به شما یک چیز را نوشته می دهم و شما هیچگاه راه گم نمی کنید گفتند. دربارشان یک چند نفر حتی عمر رضی الله عنه نیز بودند. حضرت عمر درد رسول الله صلی الله علیه و سلم وزنین است، نوشته نمی توانند،
در ما کتاب الله قرآن هست، همین کفایگی میکنند. گفتند این لحظه در آنجا بودگان کمی تلاش کردند. بعضی از آنها کاغذ بیارید و بعضی از آنها نآورید گفتند. حضرت عمر تمام شده بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم از این اختلاف خفه شده از آنها طلب کردند که حجره را ترک کنند، چون که رسول الله صلی الله علیه و سلم از همه عمل بد میدیدهشان این اختلاف بود. تا این دم، تا درد وزنین شدنشان، تا روزی پنجشنبه تمام این نمازهای جماعت را خودشون ادا کرده می‌بودند. همان روز نماز شام را نیز خودشان خوانده در ضمن سوره مرسلات را قرائت کرد. اما در وقتی خفتن دردشان وزنین شد و به مسجد برآمده نتوانستند. به مادرم عایشه نگریسته آدمان نمازشان را خواندند. ای عایشه گفتم. مادرم نه یا رسول الله، آنها شما را انتظار می باشند. پس به یک ظرف آب گرفته دهید گفتم. آب آوردند، به بالایشان ریخته غسل کردند. وقتی از جایشان برخاستنی بودند از هوش رفتند. به خودشان اومده باز ای عایشه، آدمان نمازشان را ادا کردند؟ نه یا رسول الله، شما را انتظارم. به من آب بیارید گفتند. باز در بالایشان آب ریختم. باز برخاستنی بودند. باز از هوش رفتم. باز به خود آمده عایشه، آدمان نماز خواندند؟ مادرم گریه کنان یا رسول الله، آنها شما را انتظارم گفتند. باز آب ریختند. مرتبه سیوم همین طور شد و گفتند بگوید ابوبکر رضی الله عنه به آدمان امامتی کنند. از همین روز ابوبکر رضی الله عنه در 17 نماز امامتی کرد. مادرم این حالت را شنیده و رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده یا رسول الله، به جای پدرم نفر دیگر را تعیین کنید. قلب پدرم به نهایت ملایم وقتی به محراب برآیند شما را به یاد آورده آوازشان در گلویشان در میماند گفته پدرشان را احتیاط کردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم ابوبکر صدیق به امامتی گذراند گفتند 3 مرتبه گویند هم مادرم 3 مرتبه تکرار کرد. تو مثل زنان قصه یوسف علیه السلام می باشی. با ابوبکر گوید با آدمان امامتی کند. پس از این گپ دیگر چاره نمانده بود. پس از این با ابوبکر رضی الله عنه امر کرده شد. آن ذات با امامتی گذاشت. با رنج با امامتی گذاشت. مادرمان عایشه راست گفته بود. ابوبکر رضی الله عنه وقتی به محراب می رفتند با یاد رسول الله آوازشان در گلویشان در بود. 3 روز پیش از رحلت رسول الله صلی الله علیه و سلم با عزیزان و صحابگان بعضی وصیت‌ها را می‌کردند. با آنها نگریسته آگاه باشید. هر کدام از شما با گمان خوب نسبت الله وفات کند. این گونه گپ‌ها را می‌گفت. 2 روز پیش از روز رحلت، روزی شنبه، رسول الله صلی الله علیه و سلم کمی به خودشان آمدند و با کمک 2 نفر به نماز پیشین برآمدند. این زمان ابوبکر رضی الله عنه با صحابگان امام شده نماز می‌خواند.
وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیده به قفا گذشتنی بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم در جایت ایست گویان با دست اشاره کرد. مرا به نزد او گذرانید. آن ذات را به طرف چپ ابوبکر صدیق رضی الله عنه گذرانیدند و رسول الله صلی الله علیه و سلم و نمازخوانی شروع کرد و ابوبکر رضی الله عنه با آن ذات اقتدا کرده تکبیرها را به دیگران رسانیدند. یک روز پیش از رحلت، روزی یکشنبه، رسول الله صلی الله علیه و سلم غلامان خودشان را آزاد کردند. مادرمان عایشه را دعوت کرده در بساطمان چقدر پول هست گفتند. 6 یا اینکه 7 دینار پول داریم گفتند. به مسلمانان صدقه کنید. همه چیزی در خانه بوده را هدیه کنید. همان شب بنابر تمام شدن روغن فانوس از همسایه کمی روغن گرفتن را خواهش کردند. همان وقت برای تأمین عائله‌شان با محصولات خوراکواری با یک یهودی برای 30 ساق جو زیره خودشان به اجاره داده بودند. روزی دوشنبه مردم به نماز بامداد آمده بودند. ابوبکر صدیق رضی الله عنه امام شده نماز بخواند. این وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم از خانه حضرت عایشه پرده را گشاده نظر کرد. صحابه ها صف کشیده ایستاده بودند. رسول الله صلی الله علیه و سلم با یک رنجه و نزد حجره آمده پرده را برداشته نظر کردند. صف کشیده نماز خوانده ایستادن صحابه ها را دیده و سوی آنها تبسم کردند، گویا که با آنها خیرباد نبودند. نور و افراقی از رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌برآمد و تبسم آن ذات را همه صحابگان حس می‌کردند. حتی بعضی از آنها خواستند نماز را ترک کرده به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم بیایند. اما پیامبرمان به آنها اشاره کردند که نمازشان را ادامه دهند. پرده را پوشید. عزیزان، این پرده خیر خوش با صحابگان بود. این نگاه آخرین به سوی صحابگان بود. نگاه آخرین، نور آخرین به سمت صحابگان بود. پرده را پوشیدند و به خانه در آمده رفتند. پس از این رسول الله صلی الله علیه و سلم به نماز دیگر در نیفتند. وقتی چاشتگاه بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم مادرمان فاطمه را دعوت کردند. به گوش او بعضی چیزها را گفتند. مادرمان فاطمه گریه کرد. پس از لحظه باز دعوت کردند و باز چیزی گفتند. مادرمان خنده کرد. مادرمان عایشه بعدتر از فاطمه رضی الله عنها این حالت را پرسیدند. گفتند که آن ذات مبارک به گوشم گفتند که از این بیماری من به نزد الله رحلت میکنم و من گریه کردم. پس از لحظه باز گفتند که دخترم گریه نکن، از بین اهل عائله‌ام تو اولین شده به نزد من میآیی. بعد از این سخنها من خرسند شده بودم و خنده کردم. رسول الله صلی الله علیه و سلم و مادرمان فاطمه اینچنین خبر خوش را رسانیدند که او سیدی تمام زنهای عالم می باشد. فاطمه رضی الله عنها درد سخت رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیده گریه کرد.
پدر جان، در درون درد و علم ماندید. درد میکند گفتید. دخترم، پس از این به پدرت چنین درد و علم نمیشود. سپس از مادرم فاطمه خواهش کردم که حسن و حسین را دعوت کرده آورم. آنها را در آغوش گرفته بوسه کردم. با آنها آهسته وصیت کردم. دائما عمل صالح کردن را وصیت کردم. زنان دیگر را نیز دعوت کرده با آنها پند و نصیحت ها کردم و با آنها خیر خوش کردم. در تا رفت وزنی‌تر میشد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در جنگ خیبر از خوراک زهردار استعمال کرده بودند. تأثیر همان زهر را حس می‌کردند. حتی آن زاد: ای عایشه، تأثیر آن زهر خیبر را تا حاضر چشیده ایستادم. بر رویشان رومالچه رختدار را پرتافته بودند و هر لحظه نفسشان تنگی کند از رویشان می‌گرفتند و در همین حالت نیز وصیت‌ها می‌کردند: به آدمان گوید به نمازشان احتیاط شوند، در نماز قایم باشند، به زیردستان رعایت کنند. وصیت می‌کرد. این دم رسول الله صلی الله علیه و سلم به خودشان آواره شده بودند. مادرمان عایشه سر مبارک آن زاد را به آغوش گرفته و عایشه مادرمان میگوید که نعمت بهترین الله بر من این است که آن ذات مبارک در خانه من، در آغوش من، در نزد من جان داده شد. در همان حالتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار داشتند، عبدالرحمن یعنی پسر ابوبکر رضی الله عنه در آمده آمد. در دست او مسواک بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم به مسواک نگاه کرده ایستادند. مادرمان عایشه: یا رسول الله، مسواک میکنید؟ گویان پرسان شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم با سرشان گویان اشاره کردند. وقت مسواک را دادن سخت بود است. مهر رسول الله را به مسواک دیدن مادرمان عایشه ملایم کرده دهم گفتند. مادرمان مسواک را گرفته با دندانهای خود ملایم کرده داد. آخرین مراتبه با آب دهان مادرمان عایشه و با آب دهان رسول الله آمیخته شده بود. در همین حالت رسول الله صلی الله علیه و سلم لا اله الا الله، البته تلوسه مرگ هست، سکرات مرگ هست میگفتند. پس از مسواک کنی دستانشان را به بالا می برداشتند، چشمها را به سوی شیف می کردند و لبان را می جنباندند. در همین حالت نیز به مادرمان عایشه وصیت می کرد: بسم الله الرحمن الرحیم. بر اخلت رسول الله صلی الله علیه و سلم و یتیم ماندن امت نیز رسیده آمدیم. عزیزان، شخصا برای من چقدر قصه ها را برایتان نقل کردم که اکثر آنها غمگین و دردناک بود. اما از همه دردناکتر و وزنینتر این لحظه های جان دادن رسول الله صلی الله علیه و سلم را نقل کردم می باشد. همین حالت را برایتان نقل می کنم. از الله پرسان می شوم که مهر و محبت مرا نسبت آن ذات زیادتر گرداند. نفس های آخرین آن ذات مبارک را به شما می رسانم.
رسول الله صلی الله علیه و سلم در آغوش مادرمان عایشه سرآمده می خوابیدند. مراتبه آخر مسواک کردند، خوشبو کردند، به نزد الله خواستند به مسواک و معطر شدند. چقدر ذات پاکیزه، چقدر ذات آزاده. به نزد الله پیش از مرگ نیز با ایفا رفتن را آرزو کننده ذات. الله هم به تو همراه باشد که به این گونه ذات ما را امت کردی. رسول الله صلی الله علیه و سلم مسواک کرده شدند، باز عذاب میکشیدند، جانشان درد میکرد. بعضا وقت دستانشان را به ظرف آب میانداختند و بر رویشان میمالیدند. ای عایشه، تلوسه جان دادن وزین میگفتند. مادرمان عایشه باشند سر رسول الله صلی الله علیه و سلم را به آغوش گرفته سخت خپیده میایستادند. مادر جان، ای مادرمان عایشه، چقدر زنی با جسارت هستید، چقدر زنی با قوت هستید که در وقت گرفتن جان رسول الله از جانب عزرائیل علیه السلام نگاه کرده صبر کرده اید. شما مادر تمام امت می باشید. از شما خود الله راضی باشد. در همین حالت به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم اسامه ابن زید در آمد. در وقت کودکیش و مثل نبیره خود می حسابیدند. وابسته از اینکه پسری غلامشان باشد هم او را به مثل نبیره خود دوست می داشتند. این صحابه آخران شده به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم در آمده بینند که رسول الله صلی الله علیه و سلم سر خود را در آغوش مادرمان عایشه خوابیدند و نفس وزنی می گرفتند. اسامه سلام داده یا رسول الله صلی الله علیه و سلم بینید که حالا کسی نپرسیده بود پرسیدند. در همه آخر در وقتی که همه را پرتافته می رفتند در حالت رحلت از این دنیا بینید که اسامه ابن زید چی را پرسیدند. یا رسول الله صلی الله علیه و سلم به من دعا کنید. پیامبرمان بنابر دوست داشتن اسامه گپی او را رد کرده نتوانستند، اما مدار نداشتند که دعا کنند. دستشان را به بالا برداشته اشاره کردند. مادرمان عایشه تو را دعا کردند. اسامه گفتند. اسامه با اشک چشمان و قلب محزون حجره را ترک کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم و مادرمان عایشه تنها ماند. نفس‌های آخر، تپش آخرین قلب مادرمان عایشه سخت در آغوش قپیده می ایستاد. در دنیا از همه کار عظیم را می کرد. در این دنیا حبیب خود را در آغوش گرفته با آن ذات خیر خوش می کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم چقور نفس گرفتند و این زمان بل رفیق الاعلا می گفتند. بلکه رسول الله در رفیق الاعلا می گفتند.
و در همین حالت دستاشان را به بالا می‌برداشتند. لا اله الا الله می‌گفتند و به آغوش مادرمان عایشه سخت می‌چسبید. مادرمان عایشه میگویند که از پیشانی مبارک آن زاد قپیده سخت در آغوش می‌گرفتم که نفس آخری خود را گرفتند و سرشان آهسته به آغوشم آویزان شده. نفسشان قطع گردید، دلشان از تپش ماند و چیکار کردن ندانستند. رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات کرد. آهسته سرشان را به زمین ماند. آب مبارک دهانشان به تن من نیز رسیده است. بوی معطر مجا را پاک کرد. از حساب زن بودنم خود را داشته نتوانستم، گرچند که در وقت مصیبت خود را به دست گیرد گفته باشد هم برایم شفاعتی زدم، برایم زده گریه کردم. یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را ترک کرده رفتید، وفات کردید. گویم گریه کرد. گریه مادرم را فهمیده صحابگان در بیرون ایستاده ترسیده رفتند. این لحظه در مسجد مدینه همه صحابگان جمع آمده از گریه مادرمان عایشه فهمیدند که آنها به مصیبت وزین‌ترین این دنیا دچار شد. آواز بلند شد. مدینه به گریه پر شد. مدینه به تاریکی ظلمات مبدل شد. یک زمان یک کنده برای جدا شدن از رسول الله گریه کرده باشد، اکنون انسان ها چگونه گریه نکنند؟ آدمان گریه کردند. آسمان در درون ظلمات غرق شد. انس رضی الله عنه میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی به مدینه آمده بودند انسان ها خرسندی میکردند. این گونه خرسندی را ندیده باشم در وقت جان سپاری نیز این گونه ماتم را دیگر ندیدم. در تاریخ بشریت از همه روزهای غمناک همین روز شده است. تمام انسان ها خودشان را گم کرده بودند. چیکار کردنشان را نمی‌دانستند. بعضی ها نشسته مانده باشند، بعضی ها گپ زده نمی‌توانستند، بعضی ها از گریه آوازشان نمی‌برآمد. چیکار کردن نمی‌دانستند. حتی از همه شخص جسور، شخص تهمتن، حضرت عمر وقتی کسی آمده گفت که رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات کرده است، شمشیر خود را از غلاف برآورده کسی میگوید که رسول الله وفات کرده است، پایه‌هایش را از تنش جدا میکند. رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات نمیکنند. آن زال به مثل حضرت موسی پس از روز برگشته می آید. آن زاد نمی میرند، فریاد میکنند. صحابگان خود را از دست داده همه در درد و الم غرق شده بودند. تنها ابوبکر رضی الله عنه خود را داشته توانست. ابوبکر رضی الله عنه امید کردند که رسول الله شفا یافتند و به خانه رفته بود. خبر آمد که رسول الله وفات کردند. دویده آمدند. در آیند که مادرمان عایشه نشستند. رسول الله صلی الله علیه و سلم خوابیدند. در رویشان متا کشیدند. یک زمان وقتی که ابوبکر رضی الله عنه به حجره می در آمد، خوش آمدی گویان پیشواز می گرفتند. نشسته صحبت می کردند.
اکنون در بالایشان متا کشیده خوابیدند. ابوبکر صدیق به زور به نزدشان آمد. رویشان را گشاده از پیشانیشان بوسه کرده گفتند که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، شما در وقت حیات بودنتان نیز این گونه زیبا بودید، میتتان نیز زیبا می باشد. از پیشانشان بوسه کردم، از رویشان بوسه کردم، ریشه مبارکشان را سیله کردم، ویدا کردم. بوسه کنان باز بر رویشان متا را کشید و بیرون برآیند. عمر رضی الله عنه به این صدا بلند میکرد. به نزدشان آمدند و ایست ای عمر، فریاد نکن. فریاد میکرد. کسی رسول الله را وفات کرد گوید سرش را از تنش جدا میکنم میگفت. این لحظه ابوبکر رضی الله عنه آدمان را فریاد کرده ای آدمان اینجا بیاید گفت. همه آمد. اگر ابوبکر صدیق جسارت نشان نمیدادند، خود را به دست نمیگرفتند، قسمت امت چی میشد؟ و سوی آدمان نگریسته ای امت، کسی به محمد صلی الله علیه و سلم عبادت کرده باشد آن زاد وفات کردند، اما کسی به الله عبادت کرده باشد آن الله همیشه زنده است. پس از این گپ‌ها آدمان به خود آمدند. از آیات‌های قرآن درباره وفات رسول الله و تمام بشریت خواندند. حضرت عمر را آرام کردند. پس از این سخنان حضرت عمر شمشیر دستانش را به زمین پرتافته پایهایشان دیگر برداشت کرده نتوانستند و به زمین نشسته باز کنم گریه میکرد. همه گریه کرد. چگونه گریه نکنم؟ آخر رسول الله صلی الله علیه و سلم از عالم گذشت. پس از این ابوبکر رضی الله عنه و یک چند صحابگان از همه صحابگان کلانسال و حجره رسول الله در آمدند. با چشمان اشک و قلبان محزون در اندیشه افتاده بودند. چگونه میشویند؟ چگونه کفن میکنند؟ آخر رسول الله در این باره چیزی نگفتند. در این باره علم نداریم که چی کار کنیم. گویا میایستاد. این لحظه ابوبکر رضی الله عنه گفتند که من شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند اگر کدام از پیامبران جانشان در کجای گرفته شود در همان جا دفن میکنیم. در همین جا دفن میکنیم گفتند. اما شستن را و غسل کردن را چیکار میکنیم؟ نخواهد لباس رسول الله صلی الله علیه و سلم را میکشیم. چیکار میکنیم؟ همه نشسته فکر میکرد. موافق کتاب الهدایه و البدایه ابن کثیر همه آنها را این لحظه یک خواب مهین بود. خوابیدند و آواز آمد. رسول الله صلی الله علیه و سلم را لباسشان را ناکشیده غسل کرده شد و به خود آمدند و فهمیدند که این امر الله جل جلاله است و همه‌شان گریه کردند و رسول الله صلی الله علیه و سلم را لباسشان را ناکشیده غسل می‌کردگی شد. امکشان عباس رضی الله عنه با دو فرزندشان جسد رسول الله صلی الله علیه و سلم را برداشته به این طرف و آن طرف تاب می‌داد و حضرت علی می‌شست. غلام رسول الله شکران و اسامه هر دویشان آب ریخته می‌ایستادند.
حضرت علی با دستانشان شستند. حضرت علی گریه کنان گفتند که در زندگی‌تان معطر بودید و در وقت میتی‌تان نیز معطر هستید. همه جا را بوی معطر زیر کرد. این بوی جنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس از شستن، کفن کردن، همه در آمد. پس هم جنازه خواند. و رسول الله در یک جایگی جنازه نخواند. هر کدام چند نفر شده در آمد، در علاهیدگی جنازه خواند. این حالت تا همه خواندن جنازه ادامه داده است. رسول الله صلی الله علیه و سلم سال 11 هجری در سنه 12 ربیع الاول روز دوشنبه از عالم گذشت و روز گذریش به چهارشنبه دفن. اکنون باز یک مسئله پیدا شده. این ذات از مکه، مردم مکه قبر را بولحد می‌کردند و مردم مدینه بی‌لحد. چیکار کنیم؟ و به فکر آمدند که از بیرون دو قبرکن را که یکی لحد میکند و دیگر بی‌لحد دعوت کردند. کسی از آنها اولین شده آید، قبر همان خیل می شود. و لحدکن اولین شده آمد و به رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر کرد. چقدر کاری وزنی. با رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر کردن چقدر کاری غمناک. خبر کردن چطوره؟ پس از جنازه در همین قبر گذاشتند. در رویشان خشت‌ها را چینده خواب پرداختند. مادرمان عایشه میگوید که ما دفن کردن رسول الله صلی الله علیه و سلم از آواز بیل و کتمان و صدای خاک شنیدیم. مادرمان فاطمه چخیل شما بر روی رسول الله صلی الله علیه و سلم خاک می‌پرتایید گویان گریه می‌کرد. من در همین حالت دفن کردم، خاک را پرتافته شدم. همه صحابگان گریه کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام امت را پرتافته همین روز به عرش اعلی رفت کرد. محترم عزیزان، واقعی سخت‌ترین بشریت را قسماً باشد هم آموختیم. کمبودی داشته باشد الله ما را ببخشد. تصدق یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر در کمبودی راه داده باشم مرا ببخشید یا رسول الله. به شفاعتتون لایق کنید، زیرا راضیم که خاکی پایتان شد. نچارم با مقصد عبرت و آموزش گپ زدیم. اگر کمبودی داشته باشیم از الله عفو کردن رو میپرسیم و از شما عذر میپرسیم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. در آن دنیا ها در لب حوض کوثر نشسته وقت امتانتان رو انتظار میشوید. در یک گوشه دنیا در تاجیکستان بوده امت شما پس از 14 عصر گرچند شما را ندیدند اما دوست می‌دارند. در غم‌های شما اشک حسرت می‌ریزند و شفاعت خودتان مشرف گردانید.
از شما امیدواریم کسی این موعظه را گوش کرد و به شما صلوات فرستانیدند، از الله پرسان می شویم که ربم هممان را در نزد روضه رسول الله ایستاده به آن ذات السلام علیک یا رسول الله گفتن را نصیب گردان. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.